ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. محفل ادبی به استقبال جشن هزاره شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی. صدر محفل لایق شیرعلی. شنوندگان گرانقدر، در محفل گذشته در خواندن داستان فریدون ما آنجا توقف کردیم که برادران سلم و تور قصد جان ایرج کردند. هرچند ایرج از در مردمی درآمد و گفت: جز از کهتری نیست آیین من، نباشد بجز مردمی دین من. مکش مرمرا کد سرانجام کار، بگیرد به خونی منت روزگار. مکن خویشتن را ز مردم کشان، کز این پس نیابی خود از من نشان. میازار موری که دانه کش است، که جان دارد و جان شیرین خوش است. به خون برادر چی بندی کمر، چی سوز دلی پیر گشته پدر. جهان خواستی یافتی خون مریز، مکن با جهاندار یزدان ستیز. با این هم از زاریدن و امان خواستن ایرج، تور با کرسی گرانی بر سری خسرو تاجدار بزد و سپس از موزه خنجر بیرون کشید و سراپای او را بر چادر خون کشید. و پس سلم و تور بیدادگر، یکی سوی چین دیگری سوی روم برفتند. چون تابوت زرین ایرج را نزد فریدون شاه آوردند، او سری ایرج بیگناه کشته را به کنار گرفته از بیداد دو پسرش به درگاه کردگار نالید و گریست و لابها کرد که از تخم ایرج یکی نامور به دنیا بیاید تا کین ایرج را بکشد. ایرج را کنیزکی بود ماهافرید نام و ایرج بر او مهر بسیار داشت و کنیزک از او آبستن بود. از ماهافرید دختری پدید آمد که سر تا پای به ایرج میمانست. این دختر بالغ شد، با پشنگ ازدواج کرد. از این ازدواج پسری چشم بر عالم گشاد با نام منوچهر. چون سلم و تور از زادن منوچهر آگاه شدند، مرد چیره زبانی را نزد فریدون فرستادند برای پوزش خواستن از منوچهر بر خون پدرش ایرج. فرستاده تور پیش فریدون رسید و اینک خواهد شنید که فریدون به پیام دو فرزند ناپاک رای خود چی پاسخ داد. چو بشنید شاه جهان کد خدای، پیام دو فرزندی ناپاک رای. یکایک به مردی گرانمایه گفت،
که خورشید را چون توانی نهفت. نهانی دل آن دو مردی پلید، ز خورشید روشنتر آمد پدید. شنیدم همه هرچی گفتی سخن، نگه کن که پاسخ چی یابی زبون. بگوی آن دو بی شرم ناپاک را، دو بیداد بدمهر بی باک را، که گفتار خیره نیرزد به چیز، از این در سخن خود نرانیم نیز. اگر بر منوچهرتان مهر خواست، تنی ایرجی نامورتان کجاست؟ کنون چون از ایرج بپرداختید، به خون منوچهر برساختید. نبینید رویش مگر با سپاه، ز پولاد بر سر نهاده کلاه. درختی که از کین ایرج بیرست، به خون برگ و بارش بخواهیم شست. از آن تا کنون کین او کس نخواست، که پشت زمانه ندیدیم راست. نه خوب آمدی با دو فرزند خویش، که من جنگ را کردم دست پیش. کنون زان درختی که دشمن بکند، برومند شاخ برآمد بلند. بیاید کنون چون هژبر ژیان، به کین پدر تنگ بسته میان. ابا نامداران لشکر به هم، چو سام نریمان و گرشاسپ جم. سپاهی که از کوه تا کوه جای، بگیرند و کوبند گیتی به پای. و دیگر که گفتند باید که شاه، ز کین دل بشوید ببخشد گناه. گر آمرزش آید ز یزدان پاک، شما را ز خون برادر چی باک. ز روشن جهاندارتان نیست شرم، سیه دل زبان پر ز گفتار نرم. مکافات این بد به هر دو سرای، بیابید از دادگر یک خدای. سه دیگر فرستادن تخت عاج، بدین زنده پیلان و پیروزه تاج. بدین بدره های گوهر گوناگون، نجوییم کین و بشوییم خون. سری تاجداری فروشم به زر، که نه تاج باد و نه تخت و نه فر. سری بی بها را ستاند بها، مگر بدتر از بچه اژدها. کی گوید که جان گرامی پسر، بها می کند پیرگشته پدر. بدین خواسته نیست ما را نیاز، سخن چند گوییم چندین دراز. پدر تا بود زنده با پیر سر، از این که نخواهد کشادن کمر. پیامت شنیدم تو پاسخ شنو، یکایک بگیر و به زودی برو. فرستاده کان حول گفتار دید، نشستی منوچهر سالار دید. بپژمرد و برخاست لرزان ز جای، همانگه به زین اندر آورد پای. همه بودنی ها بر روشن روان، بدید آن گران مایه مردی جوان. بیامد به کردار باد دمان، سر پر ز پاسخ دل پرگمان. ز دیدار چون خاور آمد پدید، به هامون کشیده سراپرده دید. بیامد به نزدیک پرده سرای، به پرده درون بود خاور خدای. یکی خیمه پرنیان ساخته، ستاره زده جای پرداخته. دو شاه دو کشور نشسته براز، بگفتند کامت فرستاده باز. بیامد همانگاه سالار بار،
فرستاده را برد زی شهریار. نشستنگهی نو بیاراستند، ز شاه نوائین خبر خواستند. بجستند هر گونه را آگهی، ز دیهیم و از تخت شاهنشهی. ز شاه آفریدون و از لشکرش، ز گردان جنگی و از کشورش. و دیگر ز کردار گردان سپیر، که دارد همه بر منوچهر مهر. بزرگان کدامند و دستور کی، چی مایستشان گنج و گنجور کی. فرستاده گفت آنکه روشن بهار، نبیند ببیند دری شهریار. بهار است خورم در اندر بهشت، همه خاک انبر همه زر خشت. سپهری برین کاخ ایوانی اوست، بهشتی برین روی خندانی اوست. به بالای ایوانی او راغ نیست، به پهنای میدانی او باغ نیست. خرامان شدم پیش آن ارجمند، یکی تخت پیروزه دیدم بلند. نشسته برو شهریار چما، ز یاقوت رخشان به سر بر کلاه. چو کافور موی و چو گلبرگ روی، دل آزرم جوی و زبان چرب گوی. جهان را از او دل به ترس و امید، تو گفتی مگر زنده شد جمشید. منوچهر چون زاد سروی بلند، به کردار طهمورثی دیوبند. نشسته بر شاه بر دستی راست، تو گفتی روان و دلی پادشاست. ز آهنگر آن کاوه پرهنر، به پیشش یکی رزم دیده پسر. کجا نام او قارنی رزم زن، سپهداری بیداری لشکر شکن. چو شاه یمن سرو دستور شاه، چو پیروز گرشاسب گنجور شاه. شماری دری گنج ها ناپدید، کس اندر جهان آن بزرگی ندید. همه گرد ایوان دروی سپاه، به زرین نمود و به زرین کلاه. مبارز چو شیروی درنده شیر، چو شاپور یل ژنده پیلی دلیر. گرایند زیما به جنگ آن گروه، شود کوه هامون و هامون چو کوه. به سلم بزرگ آنگه تور گفت، که آرام و شادی بباید نهفت. نباید که آن بچه نره شیر، شود تیز دندان و گردد دلیر. چنان نامور بی هنر چون بود، کش آموزگار آفریدون بود. نبیره چو شد رای زنبانیا، از آن جایگه بردمد کیمیا. بباید بسیجید ما را به جنگ، شتاب آوریدن به جای درنگ. ز لشکر سواران برون تاختند، ز چین و ز خاور سپه ساختند. سپاهی که آن را کرانه نبود، بدان بود کختر جوانه نبود. دو لشکر ز توران به ایران کشید، به خفتان خود اندرون ناپدید. ابا ژنده پیلان و با خواسته، دو خونی به کینه دل آراسته. فرستادن فریدون منوچهر را به جنگ تور و سلم.
همانگه خبر با فریدون رسید که لشکر بدین سوی جیهون رسید. بفرمود پس تا منوچهر شاه ز پهلو به هامون گذارد سپاه. یکی داستان زد جهان دیده کی، که مرد جوان چون بود نیک پی، بدام آیدش ناسیالیده میش، پلنگ از پسی پشت و صیاد پیش. منوچهر گفت ای سرافراز شاه، کی آید به نزدیک تو کی نخواه، مگر بد سگالد بدو روزگار، به جان و تنی خود خورد زینهار. من اینک میان را بر رومی زره، ببندم که نکشایم از تن گیری. بکین جستن از دشت آوردگاه، برارم به خورشید گردی سپاه. از آن انجمن کس ندارم به مرد، کجا جوست یارند با من نبرد. بفرمود تا قارنی رزم جوی، ز پهلو به دشت اندر آورد روی. سراپرده شاه بیرون کشید، درفشی همایون به هامون کشید. همی رفت لشکر گروه ها گروه، چو دریا بجوشید هامون و کوه. چنان تیره شد روز روشن ز گرد، تو گفتی که خورشید شد لاجورد. ز لشکر برآمد سراسر خروش، همی کر شدی مردم تیزگوش. خروشیدنی تازی اسپان بدشت، ز بانگ تبیره همی برگذشت. ز لشکرگه پهلوان بر 2 میل، کشیده درویه رده ژنده پیل. دلیران یکایک چو شیر ژیان، همه بسته بر کین ایرج میان. به پیش اندرون کاویانی درفش، و چنگ اندرون تیغ های بنفش. منوچهر با قارن پیلتن، برون آمد از بیشه نارون. بیامد به پیش سپه برگذشت، بیاراست لشکر بر آن پهن دشت. چپی لشکرش را به گرشاسپ داد، ابر میمنه سامیل با قباد. رده برکشیدند یکسر سپاه، منوچهر با سرو در قلبگاه. به تور و به سلم آگهی تاختند، که ایرانیان جنگ را ساختند. ز بیشه به هامون کشیدند صف، ز خون جگر بر لب آورده کف. 2 خونی همان با سپاه گران، برفتند آگنده از کین سران. کشیدند لشکر به دشت نبرد، الانان و دریا پسی پوشت کرد. یکایک طلایه بیامد قباد، چو تور آگهی یافت آمد چو باد. بدو گفت نزد منوچهر شو، بگویش که ای بی پدر شاه نو. اگر دختر آمد ز ایرج پدید، به تو تاج و تخت و نگین چون سزید. بدو گفت آری گزارم پیام، بدین سان که گفتی و بردی تو نام. ولیکن چو اندیشه گردد دراز، خرد با دل تو نشیند براز. بدانی که کاری است اندازت بیش، بترسی از این خام گفتار خویش. قباد آمد آنگه به نزدیک شاه، بگفت آنچه بشنید از آن رزم خواه. منوچهر خندید و گفت آنگهی، که چونین نگوید به جز ابلهی. سپاس از جهاندار هر 2 جهان، شناسنده آشکار و نهان. که داند که ایرج نیای من است، فریدون فرخ گوای من است. کنون گر به جنگ اندر آریم سر، شود آشکارا نژاد و گهر. به فر خداوند خورشید و ماه، که چندان نمانم ورا دستگاه. که بر هم زند میژه زیر و زبر، ابیتن به لشکر نمانیمش سر. بخواهم از او کین فرخ پدر، کنم پادشاهیش زیر و زبر. تاخت کردن منوچهر بر سپاه تور.
بدانگه که روشن جهان تیره گشت، طلایه پراکند برگردی دشت. به پیشی سپه قارنی رزم زن، ابا رای زن سرو شاهی یمن. خروشی برآورد پیشی سپاه، که ای نامداران و شیران شاه. بدانید کین جنگ آهرمن است، جهان آفرین را بدل دشمن است. میان بسته دارید و بیدار بید، همه در پناهی جهاندار بید. کسی کو شود کشته زین رزمگاه، بهشتی شود شسته پاک از گناه. هر آن کس که از لشکری چین و روم، بریزند خون و بگیرند بوم. همه نیک نامند تا جاویدان، بمانند با فره موبدان. همه شاه یابند دیهیم و تخت، زی سالار زر و زی دادار بخت. چو پیدا شود چاکی روزی سپید، دو بهره بپیماید از روز شید. ببندید یک سر میانی یلی، ابا گرز و با خنجری کابلی. بدارید یک سر همه جای خیش، یکی از دیگر پای منهید پیش. سرانی سپه مهترانی دلیر، کشیدند صف پیش سالار شیر. به سالار گفتند ما بنده ایم، خود اندر جهان بهر شه زنده ایم. چو فرمان دهد ما همیدون کنیم، زمین را به خنجر چو جیحون کنیم. سوی خیمه خیش باز آمدند، همه با سری کینه ساز آمدند. سپیده چو از جای خود بردمید، میانی شبی تیره اندر خمید. منوچهر برخاست از قلبگاه، ابا جوشن و تیغ و رومی کلاه. سپه یکسره نعره برداشتند، سنانها به ابر اندر افراشتند. پر از خشم سر ابروان پر ز چین، همه برنوشتند روی زمین. چپ و راست قلب و جناحی سپاه، چو بایست لشکر بیاراست شاه. زمین شد به کردار کشتی بر آب، تو گفتی سوی غرق دارد شتاب. بزد مهره بر کوهه ژنده پیل، زمین جنب جنبان چو دریای نیل. هم از پیش پیلان تبیره زنان، خروشان و جوشان چو شیری دمان. یکی بزمگاه است گفتی بجای، ز شیپور و نالیدنی کرنای. برفتند از جای یکسر چو کوه، دهاده برآمد ز هر دو گروه. بیابان چو دریای خون شد درست، تو گفتی ز روی زمین لاله روست. پی ژنده پیلان به خون اندرون، چنان چون ز بیجاده بر پا ستون. همه چیرگی با منوچهر بود، کزو مغز گیتی پر از مهر بود. چنین تا شبی تیره سر برکشید، درخشنده خورشید شد ناپدید. زمانه به یک سان ندارد درنگ، گه شهد نوش است و گاه شرنگ. دلی تور و سلم آمد از غم به جوش، براهی شبی خون نهادند گوش. چو شب روز شد کس نیامد به جنگ، دو جنگی گرفتند رایی درنگ. کشته شدن تور بر دست منوچهر. چو از روز رخشنده نیمی برفت،
دلی هر دو جنگی ز کینه بتفت. به تدبیر با یکدیگر ساختند، همه رای بیهوده انداختند. که چون شب شود ما شبیخون کنیم، همه دشت و هامون پر از خون کنیم. چه آمد شب و روز شد در نهان، سیاهی گرفته سراسر جهان. دو بیدادگر لشکر آراستند، شبیخون همه بارزو خواستند. چو کارآگهان آگهی یافتند، دوان زی منوچهر بشتافتند. شنیده به پیش منوچهر شاه، بگفتند تا برنشاند سپاه. منوچهر بشنید و بگشاد گوش، سوی چاره شد مرد بسیار هوش. سپه را سراسر به قارن سپرد، کمینگاه بگزید سالار گرد. ببرد از سران نامور 30,000، دلیران و مردان خنجرگزار. کمینگاه را جای شایسته دید، سواران جنگی و بایسته دید. چو شب تیره شد تور با 100,000، بیامد کمر بسته کارزار. شبیخون سگالیده و ساخته، سنان را به ابر اندر افراخته. چه آمد سپه دید بر جای خویش، درفشی فروزنده بر پای پیش. جز از جنگ و پیکار چاره ندید، خروش از میان سپه برکشید. ز گردی سواران هوا بست میغ، چو برقی درخشنده پولاد تیغ. هوا را تو گفتی همه برفروخت، چو الماس روی زمین را بسوخت. به مغز اندرون بانگ پولاد خواست، به ابر اندرون آتش و باد خواست. دو لشکر به یک جا شده سخت کوش، به گردون در افتاده بانگ و خروش. شبی تیره و روی هامون چو قیر، ز هر سو ببارید باران تیر. سپهدار ترکان چو بادی دمان، به تیغ آوریده سپه آن زمان. جهانجوی قارن چو آشفته پیل، زمین کرده از خون چو دریای نیل. ز خون روی صحرا چو جویی روان، ز بانگی سواران جهان پرفغان. در آن کین و آشوب و دار و بکش، نه با اسب زور و نه با مرد هوش. برآورد شاه از کمینگاه سر، نبود تور را از دو رویه گذر. پس او پیش او لشکری جنگجوی، بر اوی اندر آورده بودند روی. چو توران چنان دید سرگشته شد، بدانست کش بخت برگشته شد. اینان را بپیچید و برگاشت روی، برآمد ز لشکر همه های هوی. دمان از پس اندر منوچهر شاه، رسیدند در آن نامور کینه خواه. یکی بانگ برزد به بیدادگر، که باش ای ستمگار پرخاشگر. ببری سری بیگناهان چنین، ندانی که جوید جهان از تو کین. یکی نیزه انداخت بر پشت اوی، نگونسار شد خنجر از مشت اوی. ز زین برگرفتش به کردار باد، بزد بر زمین دادی مردی بداد. سرش را همان گه ز تن دور کرد، دد و دام را از تنش سور کرد. فلک را ندانم چی دارد گمان، که ندهد کسی را به جان خود امان. کسی را اگر سالها پرورد، در او جز به خوبی دمی ننگرد. چو ایمن کند مرد را یک زمان، از آن پس بتازد بر او بیگمان. ز تخت اندر آرد نشاند به خاک، از آن کار نی ترس دارد نه باک. به مهرش مدار ای برادر امید، اگر چی دهد بیکرانت نوید. منوچهر چون گشت فیروز بخت، سری تور ببرید و برگشت سخت.
بیامد به لشکرگهی خویش باز، بدید آن نشان نشیب و فراز. فتحنامه منوچهر نزد فریدون. به شاه فریدون یکی نامه کرد ز نیک و بد روزگار نبرد. نخست آفرین بر جهاندار کرد که بختی چنان خفته بیدار کرد. سپاس از جهاندار فریاد رس، نگیرد به سختی جزو دست کس. که او رهنمای است و هم دلگشای، که جاوید باشد همیشه به جای. همه نیک و بد زیر فرمان اوست، همه بندها زیر پیمان اوست. دگر آفرین بر فریدون برز، خداوند تاج و خداوند گرز. همش داد و دین است و هم فرهی، همش تاج و هم تخت شاهنشهی. جهان شد ز دادش پر از آفرین، به فرمان دادار دادآفرین. همه راستی راست از بخت اوست، همه فر و زیبایی از تخت اوست. تو ای شاه با داد و با دانشی، از آن کینه جستن تو با رامشی. از آن پس بگفت ای جهاندار شاه، چو آمد رهی سوی این رزمگاه. رسیدم به فرت به توران زمین، سپه برکشیدیم و جستیم کین. 3 جنگ گران کرده شد در 3 روز، چه در شب چه با هور گیتی فروز. از ایشان شبیخون و از ما کمین، کشیدیم و جستیم هر گونه کین. به پیروزی نامور شهریار، برآوردم از دشمنانمان دمار. همان تور بدکار برگشت بخت، ابا 100,000 سواران سخت. شنیدم که ساز شبیخون گرفت، ز بیچارگی راه افزون گرفت. کمین ساختم در پس پشت اوی، نماندم به جز باد در مشت اوی. یکایک چو از جنگ برگاشت روی، پی اندر گرفتم رسیدم بدوی. به خفتانش بر نیزه بگذاشتم، چو باد از سر زینش برداشتم. بیفکندمش چون یکی اژدها، بریدم سرش زان تن بی بها. چنان چون سر ایرج شهریار، به تابوت زر اندر افکند خوار. برو بر نبخشود و شرمش نداشت، جهان آفرینم برو برگماشت. رهاندم ز تن همچنان جان اوی، که ویران کنم کشور و خان اوی. سر او به نیزه فرستادمت، ز دل بند اندوه بگشادمت. فرستادم اینک به نزد نیا، بسازم کنون سلم را کیمیا. بسازم همان کار سلم بزرگ، روم بر سرش همچو بر میش گرگ. اگر سلم در ژرف دریا شود، وگر بر فلک چون ثریا شود. به چنگ آرمش سر ببرم ز تن، بسازم ورا کام شیران کفن.
به نام درون چون همه کرد یاد، هیونی برافکند برسان باد. فرستاده آمد رخی پر ز شرم، ز شرم فریدون پر از آب گرم، که چون برد خواهد سر شاه چین، بریده بر شاه ایران زمین. که فرزند هر چند پیچد ز دین، بسوزد به مرگش پدر همچنین. گنه بس گران بود و پوزش نبرد، و دیگر که کینخواه نو بود و گرد. بیامد فرستاده شوخ روی، سر تور بنهاد در پیش اوی. فریدون کی بر منوچهر بر، همین آفرین خواست از دادگر. تنور سینه سوزان ما به یاد آری، تنور سینه سوزان ما به یاد آرید، که از آتش دل ما پخته گشت خام شما. فروغ گوهری از گنج خانه دل ماست، فروغ گوهری از گنج خانه شب ماست. چراغ صبح که بر می دمد ز بام شما.
شما میدهد زمان مراد. زمان به دست شما میدهد زمان مراد. از آن که هست به دست خرد زمان شما. ای دل شما محفل ادبی را به استقبال جشن هزاره شاهنامه ابوالقاسم فردوسی شنیدید. انجام گفتار ادبی